خیلی امروز ناراحتم. بعید میدونم بتونم براتون میکاپ کنم. مگه اصلا آدم وقتی ناراحته میتونه میکاپ کنه؟ آدم وقتی ناراحته فقط باید بره یه گوشه بشینه و فقط گریه کنه. اگه تو هم مثل من خیلی ناراحتی، من بهت حق میدم، چون زندگی واقعا سخت و ناامید کننده است. من بلد نیستم کانتور کنم صورتمو، میدونم ناراحت کننده است، ولی من حتی بلد نیستم میکاپ کنم. من میدونم این میکاپ خوب نمیشه، من حتی میدونم این ویدیو دیده نمیشه. غمگینم، مثل دختری که میخواد بره سر قرار اما خط چشمش تابتا شده. فکر کنم دیگه باید بلاگری رو بذارم کنار. من واسه این کار زیادی پیر شدم دیگه، نه؟ حتی میکاپم نتونست منو از این حس غم نجات بده. ممنونم از حس غم که باعث شد با قسمت‌های بد دنیا هم کنار بیام. من غمم. همه چیز غم انگیز بود. هی آروم باش. چرا گریه میکنی؟